یه خونه شما وقتی میخوام بسازین مساله میخواین دیگه، گچ و آجر و سیمان و همه اینا رو میخواین یه خونه ساخته بشه. و نویسنده، شاعر هیچ چیزی جز واژه یا لغت نداره، وسیله اونها داره حرف میزنه. ببینید فردوسی چقدر به واژه ها تسلط داشته و چقدر زیبا وقتی میخواد بگه، میگه ببینم که تا اسب اسفندیار سوی آخر آید همی بی سوار، ویا باره رستم رزمجوی، بی ایوان نهد بی خداوند روی. ببینید یکیشون میخواد تأخیر بکنه، دوستش نداره اسفندیار رو، رستم دوست داره. دوتا تصویر هیچ فرقی نمیکنه. اسبی هستش که صاحبش کشته شده، اسب اومده، یکیش میره تا آخر اسب هست، یکیش باره هست که خب برای سلاطین و حرفا که خودش یه واژه خیلی سنگینی برای اسب هست، اون وقت به ایوان میره و بی خداوند یعنی بدون سوار، یعنی بدون صاحب میره. ببینید این واژه هایی که برای رستم به کار میبره چقدر اینها عظمت داره و چقدر اینها رستم رو گنده میکنه و مهم میکنه. این میگن تسلط بر واژه، یعنی واژه ها اینقدر میتونن تأثیر بذارن. هر نویسنده‌ای، هر شاعری که انبانی، کیسه یا هر چی بخواه بزنه، خورجینی پر از واژه باشه، خوشا به حالش راحت میتونه حرفش بزنه. واژه ها به غذا، به آداب و رسوم، به تفکر، به شخصیت، به همه چیز جیب داشته. خب اگه اینا یه نفر این نداشته باشه چی میشه؟ وقتی این مسئله اتفاق میفته یه واژه میریم از فرنگ میگیریم میاییم حداقل 20 تا واژه درجه‌ای که خوبمون رو میریزیم دور. کسانی که مثلا به هر زبانی حرف میزدن، مثلا حال ما میگیریم زبان فارسی حرف میزنن، البته زبان فارسی هم مثل همه زبان هاست، هیچ فرقی نمیکنه بگیم این بهتر از اونه، چون زبان ماست. این زبانی هست ما بهش خواب میبینیم، این زبانی هست ما باش فوش میدیم، این زبانی هست باش گله میکنیم، باش درد دل میکنیم، حرف حساب میزنیم، حرف ناحساب میزنیم. این زبان ماست. در هر صورت همون وقتی که مادر سینه‌شو میذاشت دهن بچه، براش لالایی میخوند به زبان فارسی و واژه‌های به کار میبرد و چیزهایی میگفت. ما به جای اینکه که اینا یاد بگیریم، از مادر یاد بگیریم، از مادر بزرگ یاد بگیریم، از طریق قصه ها یاد بگیریم، از طریق ادبیات عامیانه یاد بگیریم، از بازی های کودکانه‌ای که تو کوچه انجام میدیم، در روابطی که بچه ها با همدیگه دارن یاد بگیریم، از بزرگتری یاد بگیریم. اینها رو از وسایلی یاد میگیریم، از رادیو، تلویزیون، مطبوعات، بچه هم دیگه این دنیای مجازی و اینا همه هی زبان داره لاغرتر میکنه و بدتر میکنه. در نتیجه ما حرف نداریم. چیزایی که بچهای امروز می نویسن، جوانایی که دارن داستان می نویسن، ببینید چقدر فقر واژه دارن. یکی از وظایفش، حتی به نظر من وظیفه بسیار مهمش اینه که ما واژه ها، اصطلاح ها، زبان زدها و شوخی ها و لطیفه ها و همه اون چیزایی که داریم، یه واژه دیگه درست کردیم. به جای لطیفه میگیم جوک، یه جوک. جای ببینید چقدر این واژه گرفته شده، جای مسخره، جای دست انداختن، جای طنز، جای همه اینها این نشسته. من دارم به کسی صحبت میکنم که دوست داره داستان بنویسه و نیاز به واژه داره. اول واژه ها از کجا بیاره، بعد اینا چجوری مصرف کنه، بعد چه واژه هایی رو به کار ببره. مثلا یه واژه که من این بارها و بارها گفتم، یه واژه به نام کادو. این کادو اومده برای همه چیز مصرف میشه، برای خونه نویی مصرف میشه، برای چشم روشنی مصرف میشه، برای باج دادن مصرف میشه، برای هدیه مصرف میشه، برای مژدگانی مصرف میشه، برای بسیاری از این چیزهایی که ما به هر حال داریم. شما یه بسته دارین دستتونه، دارین میرین و شما میرسید بگی که کجا داری، میگه
مثلا میرم خونه خواهرم، بعد میگه چه؟ میگه هیچ بچه به دنیا اومدین دارم براش میبرم. شما همه حرفاتون زدید ولی حالا بحثی داره و شما نمیدونی. میرم خونه خواهرم یه کادو داره، نمیدونی خونه تازه خریده، نمیدونی که بچه دار شده، نمیدونی مثلا از سفر اومده، نمیدونین این مثلا فرض میکنیم تولدشه، هیچ کدوم از اینها نمیدونید. ما همه اینا ریختیم دور، یه چیزی به نام کادو گذاشتیم که این کادو در کار حداقل 10 تا 15 تا، تازه حال من اون رهاورد نگفتم، پیشکشی رو نگفتم. شما اینقدر واژه‌های درجه یک خوب شیرین فارسی رو ریختین دور، این کادو داری میگی. خب یعنی زبان لاغر شده، زبان یعنی از بین رفتن زبان. سالی 2 تا 3 یا گاهی 4 تا زبان زنده دنیا داره میمیره، تموم میشه، فقط به خاطر این که واژه‌های دیگرون میگرفتن واژه‌های خودشون میریختن دور. ما داریم این کار داریم میکنیم. واژه ها مثل چیز میمونن، مثل پیچ میمونن، هی باز کنی ببندیشون به تدریج پیچ هرز میشه. واژه ها هم همینه، واژه باید مرتب واژه تازه داشته باشی تا بتونی حرفتو بزنی. پس بنابراین ببینیم ما یه شخصیتی داشتم به نام مجید. این بچه توی یه سنی بود میپرید بالا، میپرید اینجا، تون میرفت، تون میومد، برمیگشت، میدوید و بنابراین من برای این واژه میخواستم چقدر میتونم بگم تند رفت و اینا رفته. برای واژه تند این ببینید چقدر واژه به کار بردم که مثلا پیدا کردم که وقتی که آدم مجید میخونه همه این واژه ها در مورد مجید صدق میکرد. حالا من اینجا برای اینکه حالا یک جاشو میکنه که وقت نگیرم میگه که مثل باد رفتم یا مثل باد اومدم، یا رفتی مثل باد برگرد. مثل برق رفت و اومد. تر و چسب پرید رفت و کار انجام داد و اومد. تر و تیز تند این کار کرد، تیز دوید رفت جلو، تند و تیز این کار رو انجام داد. تیز و بز میدوید، سریع میپرید، شلاقی رفت و اومد. مثل فشنگ رفت و برگشت، مثل فش میدوید، مثل فنر از جاش پا میشد، فلفور میپرید بالا، عین قرقی حرکت میکرد، میدوید میرفت، عین گلوله در میرفت. و حالا به اضافه این بیشتر اینا رو حساب بکنید، اینا همه اومده توی یک کتابی اومده، اینا همه رو جمع کردن. ببینید این برای اینکه شخصیت مجید نیاز به این واژه ها داشت، اینا همه برای اینکه خواننده من دچار ایستایی نشه. تر و تازگی واژه، نو بودنش، کم به کار بردنش بسیار اهمیت داره و در نتیجه شما وقتی واژه زیاد داشت باشه همه این کارا رو میتونید باش بکنید. دست چپ رعنا توی دست راست آرش بود. نخندیدن تا اینکه رعنا زد زیر خنده. آن هم زمانی که آدم توی فیلم داشت از پله ها می آمد پایین، یکهو پایش لیز خورد افتاد، با سرش خورد به لبه پله. رعنا خندید، ریسه رفت. آرش هم همینطور. رعنا آنقدر خندید که به سکسکه افتاد. سکسکش بند نمی آمد. این بار تماشاچی ها از سکسکه های او به خنده افتادن. آرش ترسید رعنا از سکسکه خفه شود. رفت برایش آب آورد. رعنا داشت آب میخورد که بار دیگر آدم چاق توی فیلم کج شد و افتاد و باز رعنا خنده‌اش گرفت. از خنده ترکید و آب میخورد. تو زبان فارسی حتما زبانهای دیگه هم هست. از صدای اشیا میام اسم میسازیم. میبخشید مجبورم این بگم. یه فرد مسافر بکنه یه کاری شلشل انجام میده، میگه هی مس داری میکنی، زود باش کارتو انجام بده. خب این مس پشت هم گذاشتن یا فس این کار داری انجام میدی. اینقدر من صدا پیدا کردم برای اشیا، هر شی یه صدایی داره و این که موقع نوشتن دوچار این مسئله از اینها استفاده کردم. مثلا قریچ یه چیزی چید، یا مثلا فرض میکنی تلق به درور میرفت آخر شب، یا باد میومد. داستان درختو گذاشتم، باد میومد
خوابم نمیبرد، برای اینه که باد که میومد در به هم که خورد که میخورد تخ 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 این میخورد. اینو مثلا در جای دیگه هم به کار بردم. مرد زن میره تو. مادر بزرگ که به خانه بابا بزرگ آمده بود عروس بود. درخت نهالی بود تنها و زیبا، شادمان. هیچ کس نمیدانست چگونه توی باغچه پیدایش شده. مادر بزرگ میگفت از ما بهترون اونو کاشتن. بابا بزرگ که شوخ بود میگفت از من بهتر کی؟ درخت با مادر بزرگ قد کشیده بود و میوه داده بود و مادر بزرگ مادر شده بود. بهار درخت غرق شکوفه بود، سفید و صورتی. مادر بزرگ گفت امشو درختون میشکنه با این تیفون. از لای در نگاه کردم. درخت توی تاریکی از باد شلاق میخورد. در خود میپیچید. صدای شکستن استخوانهاش میآمد. شاخه های پایینش خشک شده بود. شاخه های خشک میشکست و میافتاد ترق ترق. مادر بزرگ دعا میخواند. چشمهایش را بسته بود. باد پشت در اتاق میخوابید. سر به در میکوبید و خرناس میکشید. پنجه میکشید به در. در خود میپیچید. زوزه میکشید. چفت در تلق و طلوق میکرد. کسانی که مترجمه بودن که از زبانهای دیگه ترجمه میکردن به زبان فارسی، زبان مقصدشون از زبان مبدأ باید قوی تر باشه. تمام مترجمین درجه یک ما اونایی بودن که فارسی های خوبی داشتن، تونستن بیارن. و بنابراین یکی از ایرادهای این بوده که از اولش وقتی که اینا میخواستن به زبان مقصد که زبان مثلا فارسی باشه، یا فارسیشون غلط بوده یا اینقدر اسیر واژه به واژه ترجمه بوده که بسیاری از غلط‌های خاصی که به هر حال اومده وارد زبان فارسی شده و وارد گفتار ما شده. مثلا فرض میکنیم ما گریان داریم، خندان داریم. تو سعدر که لب لعل بزلگو داری، به خنده خنده دلم خون کنی، چه رو داری. حالا این اگر بیاد تو نصب و ایتی باشه میگه در حالی که هی میخندی. یا مثلا اسلامی ندوشن یه شعر داره، اوایل شاعر بود، میگه که شب آخر دوان دوان رفتم تا که بینم با آخرین بارش، نرم نرمک زدم به در انگشت، کردم از خواب ناز بیدارش. ببینید با این واژه‌های ساده و قشنگ، نرم نرمک به در انگشت زده، اینا همه برگشته به این که حالا ما برداریم این همه رو در حالی که بکنیم، در حالی که میدوی، در حالی که میرم. من یه شعر یکی متن کوچکی از گلستان براتون حفظم میخونم. روزی با غرور جوانی بانک بر مادر زدم، دل آزرده به کنجی نشست و گریان همین گفت، مگر خوردی فراموش کردی که درشتی میکنی. این یه قصه کوتاهی است، به هر حال به این کاری نداریم. من سر کلاس ادبیات، سر کلاس نمایشنامه نویسی به بچه ها گفتم بردارین فارسی امروزش کنین. من در حالی که مادرم پیر بود، در حالی که من جوان بودم، در حالی که من سرش فریاد کشیدم، در حالی که این کار کردم، 350 تا در حالی که برداشت تو این گذاشت. گفتم ها کی سعدی این کار کردی؟ در حالی که تا از کجا آوردی؟ بعد من میرسیم به یک های اضافه ای که ما داریم. یک های اضافه هم دقیقا همون روز اولی که ترجمه کرده گفت this is a book، یعنی این هست یک کتاب. این در صورت این کتاب است، فارسیش اینشه. اون یکش مال چیه؟ برای این نمیخواسته این ای رو معنی کنه و این همینطور افتاده. حالی که شده برای میگن شما مثلا فرض میکنیم آقا ما یک معلم داشتیم که آقا ما عمویی داشتیم یک معلم بود. یه چیزی که راه افتاده که خیلی خیلی به کار میره، اصلا من نمیفهم مفهومش چرا که نه. چرا که نه یعنی چی؟ اصلا مفهومش اینه حتما. ببین این تو فارسی ما بهش میگیم حتما. چرا که نه من نمیتونم بفهمم. چیزایی وارد زبان فارسی دار میشه مثل واژه اوکی که جای همه چیز گرفته. مثلا فرض کنید من مریضم، فرض میکنیم پسرم میگه بابا اوکی شدی؟ انشالله قرصات اوکی باشه. دکترت که خیلی اوکی هست، 25 بار میگیم اوکی. خب اصلا نمیاری یعنی چی؟
خب این اومده وارد زبان فارسی شده. من اینو میپذیرم، زبان متحرک، حرکت میکنه، از یه جایی میاد وارد یک زبان دیگه میشه، ولی جا داره. ما جای بسیاری از چیزای فارسی رو همونطور که گفتم ما در حالی که اینجوری، یا مثلا فرض کنید کادو که جای خونه نوی و مثلا مژدگانی و هدیه و باج سبیل و همه اینا رو ردش گرفته و ما 20 تا از بهترین واژه‌های زبان فارسی رو ریختیم دور و یه دون کادو جاش برداشتیم گذاشتیم. خلاصه در هر صورت به اعتقاد من چیزی که داره اتفاق میفته رفتن این واژه ها از زبان فارسی، نه اینی که ما بیام برای فوتبال هم بخوایم چیکار کنیم یه چیزی بسازیم که بگیم فوتبال یعنی چه. مثلا یه اصطلاحی که تازه چند سالی اصلا راه افتاده، یکی این که مثلا فلان مسئله هنوز رو میز ماست، یعنی هنوز این در حال بررسی ما کنار نذاشتیم. این دقیقاً باز یه چیزی هست وارد شده و قشنگ هم وقتی یه چیزی خوب میگیریم اشکالی نداره. یا اینکه ما دقیقه 90 ما اینا فوتبال گرفتیم اونا دارن، یا منباب مثلا توپ تو زمینی کسی انداختن، اینا اصطلاحی هست که انگلیسی هست ترجمه شده اومده و ما خب نیاز داریم برای وسعت زبان خودمون. میگن زبان شکسپیر رو که هست میگه 20 سال یک بار میان این ساده سازیش میکنن برای جوانای تازه و ما متاسفانه هنوز اصلا به طور کلی هیچی ساده که نمی‌کنیم، هیچی هی داریم با واژه‌های فرنگی داریم پیچیده‌اش می‌کنیم. من فکر می‌کنم یکی از ضعف‌های نویسندگی در ایران مسئله زبان هست که آسیب پذیرفته از این ترجمه‌های یکبعدی غلط افتضاح.